سلام هم محلیای عزیز، امیدوارم حالتون خوب باشه. ممنون که به خاطر سلامتی خودتون و مردم توی خونه هاتون موندید. از پنجره ها و تراساتون چند دقیقه ما رو ببینید. سفینةالنجات آمده است، حقیقت الحیات آمده است، دلیل هر زمان آمرای زن الصراط آمده است، ولایت قلوبان توست، تمام دین در ایمان توست، ستون دین نماز است و شد عیدتون مبارک. توی خونه بمون. به لطف خدا کورونا رو شکست میدیم.